مقر ولایت پنجشیر همراه قاری صاحب فصیح الدین معاون کمیسیون نظامی امارت اسلامی افغانستان قرار داریم در ادعای دشمن که چند ساعت پیش یا از شب ایسو ادعا کرده بود که قاری صاحب محترم به شهادت رسیده است. از این خاطر ما از قاری صاحب میپرسیم که با ادعای دشمن وضاحت بده. محترم قاری صاحب، شما فی الحال در کدام جای قرار دارید؟ بسم الله الرحمن الرحیم. فعلا امی حالا ساعت 12 بجه ما در مقر ولایت پنجشیر قرار دادیم و الحمدلله مجاهدین که از چند روز به این طرف از چند استقامت بالای پنجشیر عملیات آغاز کرده بودند، دیگر لله الحمد مجاهدین از دو طرف این روز واصل شد و ولایت مکمل فتح شد و ما فعلا داخل ولایت پنجشیر قرار داریم. در مورد ادعای دشمن که گویا شما در دره پنجشیر شهید شدید، عکس العملتان چی است؟ دشمن خو این تو ادعا را همیشه کرده، چون یک گپی تازه نبوده. این گپی است که همیشه این ادعا را دشمن داشته و چیزی که حقیقت است همیست که هر وقت که دشمن ذلیل شده، شکست خورده، باز در امو وقت شکست خود ای تو خواسته که به یک نوعی از انواع دیگه آوازه یکی از شهادت یکی از مسئولین نشر بکنه، اما اساکیر مورال باخته خود را مورال بده و در عوض خدا نخواسته مورال مجاهدین ضعیف بکنه. این ادعایی است که همیشه دشمن این ادعاها را کرده، یک چیزی نو نبوده، تازه نبوده و ما این ادعای دشمن دیگه با جدیت و قاطعیت رد میکنم که الحمدلله من صحت و سالم هستم و الحمدلله دیگه با فتح ولایت پنجشیر داخل ولایت پنجشیر شدیم. محترم قاری صاحب، به ملت افغانستان بالخصوص به مردم پنجشیر پیامتان چی است؟ به ملت افغانستان پیام ما است که دیگه همه از یا ایرا دیدن که مجاهدین امارت اسلامی اولادای از یا بودند به خاطر ختم اشغال